سلام عرض میکنم خدمت همه همراهی همیشگی کانال. امیدوارم که حالتون خوب باشه. رسیدیم به 97مین قسمت از کاملترین و بروزترین دوره ICDL و همینطور جلسه 37م از کاملترین دوره ورد. تو این قسمت میخوایم بریم سراغ تب لیاوت، تبی که تمرکز گروه ها و ابزاراش روی صفحه آراییه، روی ظاهر صفحه است. بچه دقت کنید، ساختار صفحه نه خود محتوا، اصلا با خود محتوا کاری نداره. مثلا میتونید میزان حاشیه کاغذ رو انتخاب کنید، جهت صفحه چجوری باشه، سایز کاغذ چقدر باشه، متنتون چند تا ستون داشته باشه، تنظیمات پاراگراف رو داریم و در نهایت تنظیم نحوه قرارگیری اشیا در سند. خیلی تب مهم و پرکاربرد و طولانیه، ولی قسمت خوب ماجرا اینجاست که تو جلسه 67م که داشتیم گروه پاراگراف رو توضیح میدادیم به طور کامل هم ایندنت و هم اسپیسینگ رو یاد گرفتیم. این دوتا که ایندنت هن، که ایندنت تو رفتگی و بیرون اومدگی خطوط ما تو پاراگرافامون بود. این هم که اسپیسینگه که حتی 2 جلسه قبلم بازم اینو بررسی کرده بودیم. و اگر خاطرتون باشه، اگر پاراگراف ستینگ رو انتخاب می کردیم به تنظیمات ادوانسش دسترسی داشتیم، هم ایندنت هم اسپیسینگ. بعد تو تب لیاوت هم باز به همین پاراگراف ستینگ دسترسی داریم، دقیقا همونه، مو نمیزنه. یه راه دسترسی دیگه هم به ایندنت داشتیم، میخوام ببینم یادتون مونده. از بالای کاغذ بخش رولر، این مثلث بالا برای فرست لاین ایندنت بود. خط اول رو میتونیم تو رفتگی توش ایجاد کنیم. مثلث پایینی هنگینگ ایندنته، خط اول رو ثابت نگه میداره، خطوط بعدی پاراگراف رو جا به جا میکنه. و مربع پایینی رایت ایندنت، تو رفتگی سمت راست که کل پاراگراف جا به جا میشه. و این تگ مثلث این سمت هم که ایندنت سمت چپه. پس این از گروه پاراگراف. گروه بعدی ارنج، این هم تکراریه، قبلا بررسی کردیم. تو جلسه 80م که ابزار پیکچر رو بررسی کردیم دیدیم که زمانی که یه عکس رو اینسرت میکنیم تو تب جدیدی که برامون باز میشد گروه ارنج رو اونجا داشتیم و نه فقط توی پیکچر فرمت، توی شیپ فرمت هم داشتیمش که خلاصه کاربرد ابزاراشو اگر بخوام بگم براتون، برای تنظیم نحوه قرارگیری اشیایی مثل عکس و اشکاله. اگر فکر میکنید ارنج رو فراموش کردین میتونید جلسه 80 رو مجددا ببینید و اگر پاراگراف اسپیسینگ رو یادتون رفته جلسه 67م رو یه نگاه بهش بندازید. پس فقط میمونه گروه پیج ستاپ که باز اونم تو جلسه 64م که تنظیمات قبل از شروع به کار تو ورد رو داشتیم میگفتیم، مارجینز و اورینتیشن و سایز رو کامل یاد گرفتیم. حتی یه کوچولو از بریکس هم تو جلسه 91 و 92 که گروه هدر و فوتر رو داشتیم کار میکردیم توضیح دادم براتون، البته نه کامل. پس قاعدتا فقط همین 4 تا ابزار از کل لیاوت مونده برامون، ولی از اونجایی که گروه پیج ستاپ از اهمیت خیلی بالایی برخورداره، این قبلی ها رو که گفتیم هم یه مرور سریعی میکنیم. پس بریم که استارت گروه پیج ستاپ رو بزنیم. اولین ابزار این گروه مارجینه. مارجین برای تنظیم حاشیه های صفحه به کار میره. منظور از حاشیه فضای خالی بین لبه کاغذ و محتوای متنی مونه. پس به واسطه مارجین متن ما از 4 طرف کاغذ میتونه یه فاصله‌ای داشته باشه که این موضوع باعث ترتمیز شدن و خوانایی متن ما میشه. یه سری مارجینای پیش‌فرض خودش اینجا داره برامون که جلوی هر کدوم مشخصاتش رو نوشته. هر کدوم که به کارتون میاد رو میتونید از اینجا انتخاب کنید، ولی به صورت پیش‌فرض روی حالت نرمال قرار داره که این مارجین از هر طرف تقریباً 2.5 سانت فاصله داره. ولی اگه یه مارجین خاصی تو ذهن شماست که اینجا پیدا نمی کنید، باید برید سراغ کاستوم مارجین و توی این پنجره شما میتونید از بالا و پایین و چپ و راست
هر میزانی که خودتون میخواید رو برای حاشیه اعمال کنید. یه گزینه هم پایین ترش قرار داره به اسم گاتر. گاتر یه حاشیه اضافی فقط تو یه سمت از کاغذه. میتونه سمت چپ، بالا یا سمت راست کاغذ باشه. حالا این حاشیه اضافی برای چه کاری بود؟ مخصوص صحافی یا سیمی کردن کاغذمونه. مثلا میتونم بگم 1 سانت که برای سیمی کردن میره از سمت چپ، از بعد از اون مارجین ما شروع بشه. سکشن بعدیش اورینتیشنه بچه‌ها. این همینه که اینجام هستش، هیچ فرقی با هم ندارن. کاربردش چیه؟ همونطور که از شکلش میشه فهمید میتونیم جهت کاغذ رو تعیین کنیم. کلا هم 2 تا حالت بیشتر نداره، پورتریت یا همون عمودی و لندسکیپ یا افقی. تو حالت پورتریت ارتفاع صفحه بیشتر از ارزشه. حالت پیشفرض برای همه اسناد ورده، مناسب برای متنای بلنده مثل مقاله، نامه، رزومه، گزارشکار. ولی تو حالت لندسکیپ عرض صفحه بیشتر از ارتفاعشه. کجا به درد ما میخوره؟ توی جداولی که مثلا تعداد ستوناش خیلی زیاده، توی نمودارا، توی تصاویر عریض، توی چاپ مدارک و تقدیرنامه ها. اینجور جاها به درد ما میخوره. این بوده از اورینتیشن. حالا برش میگردم به همون حالت سابقش تا برم سراغ مورد بعدی، یعنی سایز. ما از اینجا میتونیم اندازه کاغذمون رو مشخص کنیم به صورت پیش‌فرض روی سایز لتره که سایز استاندارد آمریکای شمالیه. خیلی از بچه‌ها اول نمیان سایز رو از اینجا انتخاب کنن، روی همین حالت لتر شروع به کار میکنن، بعد که متوجه میشن سایز رو انتخاب نکردن میان تغییرش میدن به A4، یهو همه خطوط به هم میریزه یا تصاویر و اشکالشون جابجا میشه. چرا؟ چون کاغذ A4 تقریبا 2 سانت از لتر بلندتره ولی عرضش تقریبا 6 میلیمتر کوتاه‌تره. سایز A4 رایج‌ترین سایز کاغذ تو کل دنیا غیر از آمریکای شمالیه. یه سایز کوچیکتر اگر نیاز داشته باشیم میتونیم بریم سراغ A5 که دقیقا نصف A4. اگر سایز بزرگتری احتیاج داشته باشیم میتونیم بریم سراغ A3 که دقیقا دوبل A4. تو کل ایران هم استاندارد کاغذها همین 3 تاست. حالا برای این که خطایی پیش نیاد، از این جهت که سایز کاغذ ما لتر باشه فکر کنیم A4، بعد بریم توی پرینت بفهمیم که دیگه کار گذشته، برای جلوگیری از دوباره کاری شما مور پیپر سایز رو انتخاب کنید. حالا علاوه بر این که از اینجا میتونید اصلا یه سایز خودتون تعریف کنید مختص خودتون، شما میتونید کاغذ استانداردی که معمولا ازش استفاده میکنید که برای من A4 رو انتخاب کنم. ست از دیفالتش میکنم که دیگه از این به بعد هر سند جدیدی باز کردم به صورت پیش‌فرض سایزم A4 یا حالا A5 A3 یا هر سایز کاغذی که معمولا شما استفاده میکنید. این بود از ابزار سایز. خب تا اینجای کار که همه چیز تکراری بود، فقط داشتیم مرور میکردیم. بریم سراغ اولین ابزار جدیدمون، کالمز. کالم یعنی ستون. این ابزار همونطور که از شکلش میشه فهمید متن ما رو میتونه به 2، 3 و یا حتی تعداد بیشتری ستون تقسیم کنه. یعنی جای این که یه متن تک ستونه داشته باشم، درست مثل اینجا یه سند 2 ستونه میتونم داشته باشم، مثل روزنامه ها، مثل مجلات، بروشورها یا حتی یه سری کتابای درسی. بریم چند تا نمونهشو ببینیم تا بهتر متوجه بشیم. بچه‌ها مثلا به این روزنامه نگاه کنید، به صورت 2 ستونه نوشته، یه ستون متنه یه ستون تصویره. یا حالا اینو آخر توضیح میدم، برم بعدیش. نگاه کنید 2 تا ستون متن داره. نگاه کنید باز این حالا کتاب شیمیه، نگاه کنید 2 تا ستونه، یه ستون باریک‌تره یه ستون پهن‌تره. دوباره بازم به همین شکل، اینم باز هم کتاب شیمیه، اینم اومده دقیقاً از 2 تا ستون استفاده کرده. ما این سبک از نوشتن رو که متن ما به 2 یا چندین ستون تبدیل بشه به کمک ابزار کالمز انجام میدیم تو ورد. خیلی راحت انتخابش میکنم، میگم متن ما رو 2 ستونه کن. نگاه کنید ستون شماره 1، ستون شماره 2. میگم نه، من 3 تا ستون میخوام، ستون 1، 2 و 3.
یا حتی میتونم ازش بخوام تبدیلش کنه به 2 تا ستون، ولی ستون راستی عریض‌تر از ستون سمت چپی باشه. یا حتی عکسش هم وجود داره. حالا من برمیگردم روی همون 2 تا ستون مساوی تا چند تا نکته رو با هم دیگه بررسی کنیم. بچه‌ها اگر دقت کنید متن ما از این ستون شروع شده، اینجا تموم شده. به نظر شما آیا این چیدمان درسته؟ نه، این چیدمان زبان انگلیسیه که چپ به راسته. برای زبان فارسی که راست به چپه باید از اینجا شروع بشه، از این ستون شروع بشه، تو یکی ستون تمام بشه. دقیقا عکس این. ما برای برطرف کردن این مشکل و همینطور دسترسی به تنظیمات بیشتر باید بریم سراغ مور کالمز. توی پنجره جدیدی که برامون باز میشه از بخش پریستس دقیقاً به همون مواردی که الان بررسی کردیم مجددا همینجا هم دسترسی داریم. یه گزینه پایین اینا وجود داره که میتونیم به کمکش تعداد بیشتری ستون داشته باشیم. تو پریستا نهایتا میتونستیم 3 تا ستون داشته باشیم، ولی از اینجا میتونیم تعداد ستونا رو تا 12 تا افزایش بدیم که خب خیلی چیز مزخرفی در میاد دیگه. هر ستون فکر کنم مثلا یک کلمه میشه. من همون میذارم روی 2 تا ستون. جلوش 2 تا گزینه داریم که دقیقاً دوای درد ماست. right to left، راست به چپ. ستونا رو از سمت راست با متن پر میکنه میاد به سمت چپ که برای زبان فارسی یا عربی حتما باید تیک این گزینه رو بزنید. اوکی و حالا درست شد. متن ما از ستون سمت راست شروع و تو ستون سمت چپ تموم شد. بریم سراغ مابقی گزینه هاش. یه گزینه پایینش وجود داره به اسم لاین بیتوین. به پریویوش دقت کنید چه اتفاقی داره میفته. داره یه خط بین 2 تا ستون ما میندازه. اینها اینجوریه. برای اینکه 2 تا ستون کامل از هم تفکیک بشن، راحت‌تر قابل تشخیص باشن، میتونید از این امکان استفاده بکنید. تو مور کالمز دست تنظیمات دیگه‌ای هم داریم به اسم وایدز اند اسپیسینگ که از اینجا میتونید عرض ستونتون و همینطور فاصله بین ستون‌ها رو تنظیم کنید. میتونید عرض ستون رو زیاد، بچه به پریویو دقت کنید شماها، و یا کمش بکنید. هم میتونید فاصله بین 2 تا ستون رو زیاد یا کم بکنید که این 2 تا مورد یعنی واید با اسپیسینگ نسبت عکس دارن با هم. هر چقدر عرضشون رو بیشتر کنید اسپیسینگمون کم میشه، هر چقدر اسپیسینگ رو افزایش بدیم عرضمون کم میشه. پس نیاز نیست هر 2 تا مورد رو تغییر بدید، یکی رو که افزایش بدید اون یکی کاهش پیدا میکنه به صورت اتومات. یه نکته مهم، یه گزینه هم این پایین داریم equal column wide. اگر تیک این گزینه خورده باشه مثل اینجا عرض 2 تا ستونمون مساویه، برابرن با هم. ولی اگر تیکش رو برداریم میتونیم یکی از ستونامون رو عریض‌تر کنیم. من ستون اولم و ستون سمت راستی رو عریض‌ترش میکنم. خروجی کار ببینیم. ستون سمت راست عریض‌تر از ستون سمت چپه، مثل اون چیزی که تو کتاب شیمیه دیدیم. خب یه کنترل زد میزنم تا برم سراغ نکته بعدی. میخوام یه نکته مهم براتون بگم. بچه‌ها دقت کنید. بذار برگردم به همون عکس‌ها که داشتم الان بهتون نشون میدادم. اگه خاطرتون باشه البته یه عکس رد شدم گفتم اینو بعداً توضیح میدم. بچه‌ها دقت کنید. تا اینجای صفحه متن ما 2 تا ستونه. از اینجا به پایین شده یه ستون. چجوری این کارو میتونم انجام بدم؟ بذارید بازی چند تا کنترل زد دیگه بزنم تا متن من دوباره برگرده به حالتی که تک ستون بود. میگم که من میخوام متنم از ابتدا تا اینجا 2 تا ستون بشه، از اینجا به بعد همون تک ستون باشه. بخش مد نظرم رو سلکت میکنم، میگم بکنش 2 تا ستون. چه باحال. میتونید فقط یه بخش رو با سلکت کردن ستون بندیش کنید. ما بقیه که انتخاب نشده بود به همون حالت خودش، به اون حالت قبلیش باقی میمونه. حتی میتونید برای این بخش که ستون بندی کردید تنظیمات اعمال کنید. میگم مثلا این ستونای من رایت تو لفت بشه، راست به چپ بشه و بینشون خط بنداز برام. و دقت کنید تا اونجایی که ما ستون بندی کردیم اون تنظیمات اعمال شد. تموم شد و رفت. این بود از ابزار کالمز. بریم سراغ امکان بعدی، بریکس. با 2 تا از ابزار بریکس که از قبل آشناییم. اولیش پیج بریکه که هر کجای صفحه باشید اینو انتخاب کنید یه صفحه جدید براتون ایجاد میکنه، میپره صفحه جدید.
اینو کجا داشتیم؟ تب اینسرت. اینها کلید میانبرش چی بود؟ کنترل اینتر. فرض کنید بین این متن ما با صفحه بعدیش ما میخوایم یه صفحه بین این دوتا باشه. انتهای این وای میسم، کنترل اینتر و تمام. گزینه بعدیش چیه؟ کالم بریک، شکستن ستون. وقتی متنتون چند ستونه است میتونید از این مورد استفاده کنید. مثل اینجا هر کجا از ستون که کلیک کنید و این گزینه رو انتخاب کنید، از اونجا به بعد ستون رو انتقال میده به ستون بعدی و اینجا جاش خالی میمونه. حالا اگر بخواید میتونید متن جدید اینجا بنویسید یا نه یه تصویر، یه جدول درج کنید تو این فضا. مورد بعدیش تکست رپینگه. برای زمانی که شما تو سندتون یه شیء داشته باشید، حالا این شیء ما میتونه یه عکس باشه یا یه شیپ باشه، یه شکل باشه وسط متنتون افتاده باشه، درست مثل این حالتی که من اینجا میخوام براتون ایجاد کنم. دقت کنید هر کجا از متن که کلیک کنید و این گزینه رو انتخاب کنید، متن رو از همونجا به بعد انتقال میده به پایین اون تصویری یا شکل بدون هیچ به هم ریختگی. الان دقیقا متن ما بالا و پایین تصویر قرار گرفت. حالا چند تا کنترل زد بزنم همه چی برگرده به حالت سابقه. چون این متن رو جلوتر احتیاج دارم، میخوام یه چیز دیگه روش توضیح بدم براتون. برگردم به همون سند قبلی. بچه ها این ابزارهایی که ما تو قسمت پایین یعنی سکشن بریک داریم، این 4 تا برای زمانیه که ما میخوایم توی سندمون چند تا ساختار متفاوت داشته باشیم. چند تا مثالم ازش دیدین تو جلسه 91 و 92 که به طور کامل با نکست پیج آشنا شدید. اگر خاطرتون باشه، اگر میخواستیم از یه صفحه‌ای به بعد هدر یا فوتر متفاوت داشته باشیم یا شماره صفحه‌مون متفاوت باشه، می اومدیم انتهای اون صفحه کلیک میکردیم، نکست پیج رو میزدیم. نگاه کنید الان این شد سکشن 1، این شد سکشن 3 و اگر تیک لینک تو پریویوش رو برمی داشتیم، حالا میتونستیم هدر و فوتر و شماره صفحات متفاوت داشته باشیم. میبینید اینجا دیگه هدر ما اضافه نشده، یا نه فقط هدر و فوتر، کلا ساختارش میتونه متفاوت باشه. مثلا میگم این سکشنم جهت کاغذش پورتریته، اوکی، میخوام این یکی سکشنم لندسکیپ باشه، فقط کافیه انتخابش کنم. نگاه کنید لندسکیپ شد، در صورتی که اگر این دوتا صفحه یه سکشن بود نمیتونستید یه صفحه رو پورتریت کنید یکیشو لندسکیپ، یا همش پورتریت میشد یا همش لندسکیپ میشد، مگر اینکه یه سکشن جدید ایجاد کنید و تو سکشن جدید هر کاری کنید به قبلی ربطی ندارد. بریم سراغ مورد بعدی، کنتینیوس. کارش چیه؟ مثل نکست پیج یه سکشن جدید ایجاد میکنه، ولی نه از صفحه بعد، از همین خط بعدی. بذارید برم توی یه سند جدید. این دیگه خیلی شلوغ پلوغ به هم ریخته شد، روی نگی توضیح بدم متوجه نمیشید. اگر من الان اینجا وایسم نکست پیج رو بزنم، یه صفحه جدید باز میشه. از این صفحه به بعد میشه سکشن 2. حالا کنترل زد رو میزنم. بچه ها اگر اینجا وایسم کنتینیوس رو بزنم، از اینجا به بعد، از همین خط به بعد جزء سکشن 2. اگر اینجا چند تا اینتر بزنم بیام پایین، تو صفحه جدید میبینم بله سکشن 2 ایجاد شده، ولی صفحه قبلی که سکشن 1، آره سکشن 1، ولی هر متنی از اینجا به بعد نوشته بشه جزئی از سکشن 2. چطور متوجه بشم؟ چند تا بک اسپیس بزنم که دقیقاً برگردم سر همون خطه. یه دیگه هم متن بالاشو کپی میگیرم، میام تو اون جایی که ادعا میکنم از اینجا به بعد شده سکشن 2 پیستش میکنم. خب پس بیاید یه مروری بکنیم. این متن ما از اینجا به بالا جزء سکشن 1، این متن از اینجا به پایین جزء سکشن 2، در صورتی که جفتش توی سکشن 1 قرار داره.
با یه تست ساده میتونیم راحت اینو متوجه بشیم. بذارید یه سند جدید بیارم. بچه‌ها نگاه کنید. این کلا یه سکشنه دیگه. میبینید فقط نمیشه هدر و فوتر، اصلا سکشن بندی نداره. توی متونی که کلا توی یه سکشن قرار دارن، هر جایی از متن که کلیک کنن فرقی نمیکنه. بعد بگم اون رو تبدیل به چند ستونه بکنه، نگاه کنید کل متن 2 ستونه شد. چرا؟ چون همش توی یه سکشن قرار داره. حالا برمیگردم به همون سند قبلی. روی یه بخشی از متن که من ادعا میکنم جزء سکشن 2 کلیک میکنم، میگم 2 ستونه شد. دیریرین. چی شد؟ از اینجا به بعد که جزئی از سکشن 2 ستونه شد، به قبلش چون جزء سکشن 1 هیچ تغییری نکرد. دیگه بهتر از این نمیشد بهتون اثبات کنم. انقدر کنترل زد رو نگه می‌دارم تا این کنتینیوس که اعمال کرده بودم از بین بره، چون میخوام یه مثال دیگه دوباره روی همین سند براتون بزنم. مورد بعدی سکشن بریک ایون پیج به معنی صفحه زوج. آقا من توی صفحه 2 تا صفحه بیشتر ندارم دیگه، این 1 این 2، اصلا هیچ سکشن بندی هم وجود نداره. نگاه کنید کلش یه سکشنه. حالا این مثلا فصل 1 منه تموم شده، میخوام برم فصل 2. خب برای فصل جدید باید سکشن جدید داشته باشیم دیگه، اصولی و استانداردش اینه. بعد من میخوام فصل جدیدم از صفحه زوج شروع بشه. مریضم، از صفحه فرد بدم میاد. انتهای متنم وای میستم، از بخش بریکس ایون پیج رو انتخاب میکنم. شاید بگین اینم که مثل نکست پیج بود، رفت صفحه بعد یه سکشن جدید ایجاد کرد، حتی یه صفحه هم فاصله ننداخت، دقیقا پشتبندش اومده یه صفحه جدید گذاشته. چه فرقی میکنه؟ خب چون قاعدتا اگر از صفحه 2 میخواست بره صفحه 4 باید یه صفحه خالی این وسط میذاشت دیگه. میگن آنچه پیر در خشت خام میبیند جوان در آینه نمیبیند. دقیقا شده همین قضیه. ببین نوه گلن، این صفحه چنده؟ 1. آفرین. این صفحه چنده؟ 2. باریکلا. این صفحه چنده؟ نه چنده بگو دیگه، بلند بگو. آفرین. 4. از روی صفحه 3 اصلا پریده. بچه ها حذفش نکرده ها، اینجا به ما نشون نمیده دیگه. من اگر کنترل پی رو بزنم که یه پیشنمایشی از حالت پرینت شده این متنم ببینم، متوجه میشم که صفحه 3 هست اینها، ولی دیگه تو خود سند به هم نشونش نمیده که یه وقت اشتباهی من چیزی توش ننویسم. چون گفتم سکشن جدید حتما از صفحه زوج شروع بشه. صفحه 3 که فرد بوده این وسط برداشته قایمش کرده. این آد پیج هم دقیقاً همونه، ولی برای صفحه فرد بعدی. این برای صفحات زوج بود، این برای صفحات فرد. بریکس هم به طور کامل توضیح داده شد. حالا وقتشه که بریم سراغ لاین نامبرز. بچه ها این ابزار به ما اجازه میده که کنار هر خط شماره اون خط تو صفحه رو داشته باشیم. مثلا این خط چندم سند ماست، چند تا حالت داره. کنتینیوس از بالای سند شروع میکنه تا آخرین خط شماره هر خط رو کنارش مینویسه. شاید بگید 35 و 36 چیه؟ بچه ها اینجا رو من اینتر زدم، اینتر هم بزنید مینویسه برات. مورد بعدیش ریست ایچ پیجه. به هر صفحه جدیدی که میرسه از اول شماره گذاری رو شروع میکنه. بذارید در این متنه یه مقدار کپی بگیرم بندازم تو صفحه بعدی. نگاه کنید دوباره از 1 شروع کرده بشه مورد سومش ریست ایچ سکشنه. تو هر سکشن جدید که رفتی شماره گذاری رو مجدد از 1 شروع کن. که خب ما چون کلا یه سکشن داریم مثلا اینجا کارساز نیستش برای ما، همون دوباره به ترتیب بالا تا پایین نشون میده. و در نهایت suppress for current paragraph، حذف پاراگراف فعلی. هر کدوم از پاراگراف ها رو که انتخاب کنید و این گزینه رو بزنید شمارش خطوط اون پاراگراف ها حذف میکنه. نگاه کنید چه اتفاقی برای این افتاد.
4 5 6 7 از اینجا پریده 8 9 10 11. دوباره نان رو میزنم تا شماره خطوط حذف بشه. و در نهایت آخرین ابزار پیج ستاپ هایفنیشنه. بچه ها دیدید یه کلمه وقتی خیلی بزرگه خیلی بلنده اگر بیفته ته جمله میتونیم تا نصفه بنویسیم، یه خط تیره بذاریم و تو خط بعدی ادامهش رو بنویسیم. به این حالت میگن هایفنیشن. بچه ها تو ورد این قابلیت هایفنیشن فقط برای زبان انگلیسی کار میکنه، نه زبان فارسی. برای زبان فارسی اون رو دستی خودتون باید بنویسید. ولی اگر من اینجا که متنم انگلیسیه اتوماتیک رو بزنم، به اینجا دقت کنید، فوکوس اومده اف و او رو خط بالا گذاشته، یه خط تیره ادامهش تو این خطه. یا برای ریممبر هم به همین صورت. حالا یه کنترل زد میزنم تا مورد بعدیش منوال رو انتخاب کنیم. منوال چجوریه؟ بچه ها منوال یعنی دستی، دونه دونه خودش ازت میپرسه، میگه میخوای برای فلان کلمه این کار رو انجام بدیم؟ یه سو بزنید تایید میکنید، اجرا میکنه، میره سراغ کلمه بعدی. نو رو بزنیم از اون کلمه عبور میکنه، میره سراغ کلمه بعدی. کنسل رو بزنم کلا این حالت خارج میشه. بعد تمام. گروه پیج ستاپ و همینطور تب لیاوت به طور کامل بررسی و توضیح داده شد. بچه‌ها ابزارهای این تب جزء مهمترین و کاربردی ترین ابزارهای کل ورده. یعنی هر وقت شما بخواید یه سند جدید ایجاد کنید قطعا کارتون به این تب میفته بلا شک. پس حتما پای سیستم‌های خودتون تمرین کنید و اگر سوالی براتون پیش اومد کامنت بذارید جواب میدم. آقا ما که دیگه صدای شما رو شنیدیم، سرعت آپلود ویدیوها رو بالا بردیم، شما هم صدای ما رو بشنوید. دوست عزیز لایک کن، اگر تا الان عضو نشدی حتما سابسکرایب کن و ما رو به دوستان اطرافیانتون معرفی کنید. دمتون گرم. من فرزین نظری هستم. مرسی که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردید و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.